سلام دوستای عزیزم، امیدواریم که هر جا که هستید حالتون خوب و عالی باشه. ما امشب اومدیم به شهر کرج، به محله گوهردشت که یکی از محله های خوب کرجه. گوهردشت یکی از محله های شلوغ و سرزنده کرجه که شبهای خیلی خوبی داره. میخوایم با هم دیگه تو این ویدیو بریم و کمی حال و هوای محله رو ببینیم. الان میخوام راجع به قیمت خونه و آپارتمان تو این منطقه بهتون بگم که میدونم خیلی طرفدار داره و همیشه از ما میخوان که قیمت خونه و آپارتمان تو هر منطقه رو بهتون بگیم. ببینید کلا شهر کرج نسبت به تهران خب اختلاف قیمتش میتونم بگم زیاده. گوهردشت یکی از مناطق خوب کرجه و شاید برابری کنه با مثلا مناطق معمولی تهران از نظر قیمت. من قیمت خونه رو که نگاه می‌کردم از سایت اینترنتی، قیمت هر متر آپارتمان تو این منطقه از خونه‌های قدیمی حدود متری 40 میلیون تومان هست تا میتونم بگم یه خونه خیلی لاکچری که حالا لابی مجللی داشته باشه و همه امکانات و اینا تو این منطقه میشه نهایتاً حدود 70 میلیون تومان که به دلار هم بخوام بگم که مخاطبای خارجی هم بدونن میشه تقریبا متری 800 تا گرونترین متری 1400 دلار.
چارتون میکنم ببینم چجوری ولی
داخل مغازه. اینجا هم که ما اومدیم سینما ساویزه، یکی از قدیمی ترین سینماهای کرج که کرجی‌ها به خوبی اینجا رو میشناسن. دوستای عزیزم خیلی ممنونیم که این ویدیو رو دیدید، خیلی ممنونیم که از ما و ویدیوها حمایت میکنید. امیدواریم که لذت برده باشید از این پیاده روی تو محله گوهردشت که دیدید چقدر شلوغه. حتما نظرتون رو مثل همیشه به ما تو قسمت کامنت ها بدید. براتون آرزوی شادی و موفقیت داریم. مواظب خودتون باشین. تا ویدیو بعدی، خداحافظ.